یه نفر که تغییر جنسیت میده و از یک مرد خلافکار اجتماع‌گریز تبدیل میشه به یک زن نیکوکار محبوب جامعه. بریم ببینیم امیلیا پرز چطور این تحول رو در قالب یک جنایی موزیکال برای ما ترسیم میکنه. سلام، باعث افتخارمه که این ویدیو از کانال سینما زیست رو برای تماشا انتخاب کردیم. بی مقدمه بریم سراغ نقد و تحلیل فیلم جنجالی امیلیا پرز. فیلم شروع خوبی داره به نظرم، با چند تا تصویر هم ژانرش رو میگه هم کاراکترش رو معرفی میکنه. با این تصاویر به ما میگه یه موزیکال قراره ببینی که در مورد یه مسئله اجتماعی توی جامعه مکزیک قراره حرف بزنه. مکزیک معروفه به این نوازنده های دوره‌گرد با این لباس ها و کارتل های مواد مخدرش. کلام ترانه ابتدای فیلم اشاره داره به سقوط از آسمان، به گناه نخستین آدم ها که یهو این کلام تبدیل میشه به صدایی که از ماشین‌های کهنه‌خر معمولاً پخش میشه. ترکیب یه موزیکال و درام اجتماعی رو خیلی سریع به ما نشون میده. بعد میره سراغ معرفی کاراکترش. ریتا که یه لیسانسه رشته حقوقه. اینجا پشت میز کارش که نشسته میبینیم بک‌گراند دسکتاپ لپتاپش یه نقاشیه که انگار اقتباسی مدرن از نقاشی شام آخر داوینچیه. تو این صحنه چی میفهمیم؟ اینکه یه مقام سیاسی زنش رو کشته، اما رئیس ریتا بهش میگه باید تو دادگاه فردا این قتل رو خودکشی جلوه بدیم. حالا اون نقاشی اقتباسی از شام آخر به وضوح قصد داره که ارتباطی نمادین با وضعیت اخلاقی و حرفه‌ای ریتا برقرار کنه. تو تابلو شام آخر لحظه داستانی و عاطفی قبل از خیانت یهودا و تحمیل سرنوشت تراژیک بر عیسی مسیح به تصویر کشیده شده، یعنی جایی که آدم‌های نزدیک در نهایت عامل سقوط و خیانت میشن. در کل این سکانس افتتاحیه خیلی خوب داره حال و هوای کلی فیلم و لایه‌های معنایی رو برای ما معرفی میکنه. اینکه این لایه‌های معنایی چی هستن و فیلم قراره چطوری اونها رو به ما بگه چیزیه که میخوام توی بخش بعدی بهش اشاره بکنم. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که توش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. بریم برای ادامه. چند تا موضوع توی فیلم مطرح میشه که برای من خیلی جالبه، هرچند به نظرم فیلم توی پرداخت این موضوعات خیلی خوب عمل نکرده که توی بخش بعدیش باز در موردش صحبت میکنم. اول از نظر فیلم واقعیت نشون میده که دنیا به طرز عادلانه اداره نمیشه. کار دست تبهکاراست و توی این فیلم مخصوصا توی سکانس جشن خیریه دولت و کارتل های مواد مخدر توی یک ردیف قرار داده شدن. امیلیا میگه برای جمع کردن پول به نفع خانواده قربانی های مواد مخدر خود رؤسای کارتل ها رو دعوت کردم با وزرا و سفرا. ریتا میگه خب اینا که همه پولاشون کثیفه. امیلیا جواب میده خب فقط همینا پول دارن دیگه. لایه دوم معنایی درباره اینه که گذشته به همین راحتی ما رو ول نمیکنه. گذشته به این راحتی تغییر نمیکنه. امیلیا پرز به راحتی زندگی آدم‌ها رو تغییر میده. ریتا رو از یه وکیل خرده پا تبدیل به یه آدم پولدار میکنه. خودش هم از یه خلافکار با یه عمل جراحی تبدیل به فردی خیر میشه. بعدش هم زندگی یه عالم خانواده رو تغییر میده. اما چون زن سابقش بچه‌هاش رو میخواد ببره و امیلیا اون رو تحت فشار میگذاره، زن و معشوقش اون رو میدزدن و در نهایت منجر به مرگش میشن. یکی از صحنه‌های جذاب این فیلم جاییه که ریتا همراه یه عده دارن آماده میشن که امیلیا رو برن نجات بدن. این صحنه که توی اون افراد مسلح خلافکار که میخوان اسلحه هاشون رو لود کنن تبدیل به یه صحنه موزیکال میشه که نه کلام داره و نه ساز. تلاش شده با صداهای جا زدن قطعات اسلحه یه موسیقی به وجود بیاد. اینجا به نوعی داره به ما میگه که ریتا هم درگیر این فرایند خشونت میشه و دستهای اون هم که پاک بوده
آلوده به خون و خشونت میشه. انگار فیلم به نوعی خوشبینی خودش به تغییر رو باور نداره و چیزی که از ابتدا میگه در انتها نقض میشه. انگار برمیگرده به همون نکته اول که گفتم، واقعیت ناعادلانه این دنیا جایی برای فانتزی موزیکال ها نمیگذاره و باز ما شاهد خشونت عریانی هستیم که انگار نمیشه از صحنه روزگار محوش کرد، بلکه فقط انگیزه ها یا شکلش تغییر میکنه. و توی لایه سوم معنایی فیلم در مورد تنهایی صحبت میکنه. فیلم تاکید زیادی داره روی اینکه آدم‌ها تنها هستن. ریتا دوستی نداره جز امیلیا و امیلیا هم دوستی نداره جز ریتا و زنی که عاشقش شده. حتی وقتی امیلیا مانیتاس بوده، یعنی همون رئیس کارتل، با اینکه کلی نوچه و گنگ داشته، باز هم به شدت احساس تنهایی میکرده. خب فیلم سعی داره اینها رو به ما منتقل بکنه، اما توی انتقال اینها ظرافت چندانی به خرج نداده. برای اینکه دلایلم رو بگم، ابتدا خیلی سریع باید به قراردادهای ژانر موزیکال اشاره بکنم. اول اینکه توی ژانر موزیکال ترانه و موسیقی و رقص طوری توی بافت داستان به کار میره که احساسات، درونیات و افکار شخصیت‌ها به طور مستقیم به مخاطب منتقل بشه. مثلا توی این سکانس ریتا از این آدم‌های درو و فریبکار ناراحته و احساسات درونیش به شکل موزیکال بیان میشن. دوم، توی موزیکال ها اغلب از اغراق‌های بصری و صوتی استفاده میشه تا احساسات و مضامین به صورت نمادین بیان میشن. سوم، توی موزیکال نوآوری خیلی مهمه. سکانس های موزیکال با ترکیب سبک‌های مختلف موسیقی، رقص و حتی جلوه‌های ویژه این امکان رو به کارگردان میدن که یه جنبه بیانی تجربی یا غیر معمول به صحنه‌اش بده و از این طریق به طور نمادین از موضوعاتی حرف بزنه. یه فضای متفاوت و اغراق شده از واقعیت ارائه بده که از یه طرف امکان بیان مفاهیم عمیق و نقدهای اجتماعی رو فراهم میاره و از طرف دیگه به دلیل استفاده از کلیشه‌های نمادین ممکنه بعضیا اون رو به عنوان یه بیان سطحی و اغراق‌آمیز ببینن. یعنی موزیکال لبه یه مرزی حرکت میکنه که اگر یکم اینورتر بره به دام شعاری شدن میفته و اگه یکم اون طرفتر بره یک مباحثی رو میگه که انقدر عمیقاً که کسی متوجهشون نمیشه. پس باید این مرز رو به خوبی رعایت کنه. حالا توی ایمیلیا پرز به نظر من این ترکیب بین موزیکال و درام خیلی تنظیم نیست، بالانس درستی نداره، چون داره از یه معضل اجتماعی مهم و حساسیت برانگیز صحبت میکنه. این بیان رو و شعاری مشخصا بهش داره ضربه میزنه. بعد هم نمادهایی که برای این بیان موزیکال داره استفاده میکنه انقدر رو و سطحی هن، اصلا ظرافت ندارن که باعث میشن که همه چیز خیلی شعاری بشه و ما از دیدن اون صحنه ها خیلی لذت نبریم. انگار برای این نمادها از اولین چیزی که به ذهنش رسیده استفاده کرده. مثلا توی اولین سکانس موزیکال ریتا با مردم کوچه و خیابون میرقصه چون داره درباره عدالت اجتماعی حرف میزنه. پشت پیشخان یه دکه غذا فروشی نشسته و داره لایحه‌اش رو تایپ میکنه و پرینت میگیره. یا توی این صحنه چون میخواد بگه بیپوله و مجبور پیشنهاد مانیتاس رو قبول کنه، همراه زنان خدمتکار دادگاه میرقصه. خب اینها هیچ خلاقیتی ندارن، همون چیزی هستن که به فکر هر کسی ممکنه برسه. اما یه لایه معنایی دیگه هم این فیلم داره که من خیلی باهاش مشکل دارم. فیلم صراحتاً داره میگه مردها دنیایی خشن، بیرحم، ناعادلانه و پر از فساد میسازن و زنها هستن که میتونن دنیا رو به جایی بهتر برای زیستن تبدیل کنن. به وضوح توی این فیلم از مردها کاریکاتور ساخته میشه و برای زنها مرثیه سرایی میکنه. آره، جهان مرد سالار ناعادلانه است، اما این تقصیر مردها نیست. خود مردها قربانی ماجرای مرد سالاری هستن. تقصیر فرهنگیه که بین زن و مرد تفاوت ایجاد میکنه. من به طور مفصل توی یه ویدئویی که برای بیبی گر ساختم به این موضوع پرداختم و اونجا گفتم که نباید حالا از اون طرف ماجرا بیفتیم و بخوایم زنها رو بر مردها برتری بدیم. باید کل این تفاوت رو از میان برداریم تا جهان جایی بهتر برای زندگی بشه. نظر شما چیه؟ توی قسمت کامنت ها بهم بگیم، من از شما چیزی یاد میگیرم. دمتون هم گرم که کانال سینمازیست رو دنبال میکنید. اگه اون زنگوله رو بزنید هر وقت ویدیو جدیدی میگذارم برای شما نوتیف میاد و شما با خبر میشین. پس تا ویدیوهای بعد
خداحافظ.